السلام عليكم ورحمة الله. امروز امکانیت پیدا شد باز یک بار دیگه برای در آمدن به نزد روضه، این بار نزدیکتر انشاءالله میدرویم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. خب اینجا در آمدن آدم مسلمان میدرویه نه که تمسح نمیکنه، یعنی نمیشه که دیوالا را تبرک گفته خچه. یگانه جایی که از همین جاهای مقدس که مثال بوسه کرده میشه و سنگ سیاه دیگه این دیوالا را شکیدن افتاده دیوال به شکی خیلی گپا نیست، درست نیست. انا مردان عزیز من اینجا محرابی، خب این محراب امامی که حاضر نماز میخونه، انا اینش محرابی حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم. السلام علیک یا رسول الله. انا اینجا جای خوابگاهی حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم با ابو بکر و عمر و عثمان، ابو بکر و عمر رضی الله عنهم. انا اینجا هسته. بله این قبرش، این قبری حضرت السلام عليك يا رسول. السلام عليك يا رسول. انا میخیل بوسه کردن درست نیست، یا تبرک گفتن در کار نیست، این کار را درست نیست اساسا. فقط سلام میتی به حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم و تمام. هنا لا يوسف طابور، لا يوسف طابور، تعال من هنا اثنين. شيخ ماذا يسن أن نقول؟ قبل الرسول صلى الله عليه وسلم ماذا يسن أن نقول؟ السلام عليكم. نعم. أرسل عمليات. نعم. السلام عليكم. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا أيها النبي. السلام عليك يا أبو بكر الصديق. السلام عليك يا عمر بن الخطاب. السلام عليك يا عمر. تمام. لا نزيد، هذا اجتهاد، ما في أجر زيادة. لا نزيد ولا ننقص، هذا سنة. هذا السنة. بارك الله فيك. لا تبرك ولا أي شيء ولا زيادة، هذا بدعة. سلام فقط، سلام حتى لو من بعيد هناك نفس الأجر الحمد لله. كتب الله سبحان أجرك الله. إن شاء الله. بارك الله الله فيك يسير شيخ. بارك بارك الله فيك. بارك الله فيك. يعني فقط سلام میتی، میگوی السلام علیک یا رسول الله، السلام علیک یا ابو بکر الصدیق، السلام علیک یا عمر بن الخطاب. تبرک کردن دیگه کارو درست نیست، درست نیست. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. أنا
نه زیاده میکنی نه کم میکنی. اگر زیاده کنی صلوات های ابراهیمی را بگوی با بهتری میشود. نه که ای خود با صلوات های شرکی قوش کنی یا اینکه تمسح کنی درست نیست. در جهتی که مثال طبق سنت چیزی اومدگی همون را باید بکنی. بجای اجر کار کردن آدم شرک کنه. همون صلوات های ابراهیمی را میگوی تمام. صلوات های ابراهیمی میگوی تمام. تو که میگوی السلام علیک یا رسول الله، السلام علیک یا ابوبکر الصدیق، السلام علیک یا عمر بن الخطاب. اگر صلوات های ابراهیمی را بگوی اللهم صل علی محمد و علی آل محمد، اللهم بارک علی محمد و علی آل. یا که صلوات های باشن که اجتهادی شرکی نباشن درسته. این طریق شکیدن مچک کردن درست نیست. این کارو ای چیزی مسلمان نیست. مثلا از این ما میایم برای اجر کار کردن لیکن میکنیم شرک بالا. اینجا هم نمیدونم چیزی هست اچرا دیوازمی نه. یا شما اساسی هم بدیدیم. الحمدلله الله نصیب میکرد. نصیب کردن. درمدین دیدیم خدا شکر. حضرت ابوبکر. بله درست. بارک الله فیک. بله اینا میای به طلبه به هیچی میدروی. اینا در دلت که هست انشالله صادقانه الله نصیب میکنه. میای میدروی میبینی همه 100%. الحمدلله رب العالمین. الحمدلله رب العالمین. الله متعال همه کسایی که نیت میکنن نیت عمره و حج زیارت مکان‌های مقدسه الله متعال نصیبشون گردانه. نه که کوشش کنه که به شرک به بدعه. کدومه که نمیدونه بپرسه همین خیلی مثال عمره و حج کنه که ده همون یگان شرکی نباشه، یگان کارای غیر دینی نباشه. تا عمره حج تمام، نه زیاد نه کم.